این کتاب شریف و مبارک اصول کافی جلد دوم می باشد که مباحثی را از این کتاب مبارک و مقدس و شریف خدمت شما در جلسات گذشته به عرض می رسانیدم. در کتاب شریف اصول کافی جلد دوم چاپ دارالکتب الاسلامیه صفحه 81 این حدیث شریف و مبارک در باب اداء الفرائض که ابی حمزه ثمالی رضی الله عنه روایت می کند از سید و آقای ما حضرت سید الساجدین زین العابدین علیه السلام که فرمودند من عمل بما افترض الله علیه فهو من خیر الناس. کسی که آن چیزهایی را که خدا بر او فرض نموده، بر او واجب نموده، آنها را به جا بیاورد، او از بهترین مردمان است. کسی که از بهترین مردمان باشد محبوب پروردگار عالم، محبوب اهل بیت طاهرین علیهم السلام، محبوب امام عصر علیه السلام. خب به خاطر این که انسان محبوب خدا باشد، محبوب حبیبش صلی الله علیه و آله و سلم باشد و نظر کرده حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام و 11 امام معصوم سلام الله علیهم اجمعین باشد، چیه؟ راهش اینه که آدم فرائض را، واجبات را به جا بیاورد. اون چیزهایی را که خدا گفته حتما اینها را به جا بیاور، اینها را بندگی کند، فرمان برداری کند و به جا بیاورد. حدیث بعدی از مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام درباره این آیه وافی الهدایه از سوره مبارکه آل عمران اصبروا و صابروا و رابطوا. اصبروا، صبر داشته باشید، پایداری داشته باشید. پایداری داشته باشید یعنی بر فرائض، بر واجبات. خب بله، فرمود اصبروا علی الفرائض و صابروا، در حدیث بعدی خواهد آمد صابروا یعنی با هم پایداری داشته باشید، با هم. و رابطو، رابطه برقرار بکنید، توسل داشته باشید، ارتباط داشته باشید. خب در حدیث بعدی بقیه‌اش متوجه خواهید شد. حدیث بعدی از مولای عالم سید عالم حضرت ابی عبدالله قرآن ناطق امام جعفر صادق علیه السلام. خداوند متعال در سوره مبارکه آل عمران فرموده اصبروا و صابروا و رابطوا. فرمود اصبروا علی الفرائض، بر فرائض پایدار و مقاوم باشید. بر فرائض اگر مشقتی پیش آمد، مشکلی پیش آمد، سختی دیدید در باب بجا آوردن فرائض، مثلا یکی از فرائض تربیت اولاد آدمه، شما اولادتان را خوب تربیت بکنید از اون سنی که فرض بکنید مثلا 6 سالگی 7 سالگی که خوب و بد را میفهمد تا سن 15 سالگی، اینها بسیار سالهایی هست که شخصیت اولاد، شخصیت فرزند در اینها شکل میگیرد، تفکرش شکل میگیرد. در این سالهای بسیار مهم شما باید زحمت بکشید. خب زحمت دارد که همیشه توجه بدی که باشو بابا نماز بخوان، نماز خواندی، بله بیا که قرآن بخوانیم امروز، بیا که این قرآن را بخوان، این چطور روحانی قرآن بلد هستی یا نیستی. خب اینا یک کمی زحمت دارد، توجه میخواهد. خب این فرمودن که بر این کار که یک کمی سختی دارد، مشکل دارد، بر این پایدار باشید. اصبروا یعنی چی؟ صبر داشته باشید یعنی پایدار باشید، مقاوم باشید، محکم باشید، نلرزید و نلغزید. اصبروا علی الفرائض، بر فرائض پایدار باشید. و صابروا علی المصائب، صابروا علی المصابروا، با هم دیگر. مصیبت که نازل شد، یک کسی مثلا در بر او یک مشکلی نازل می شود، یک مصیبتی نازل می شود، فرض کنید یک کسی خانه اش زلزله آمد از بین رفت، یا یک کسی عزیزش از دنیا رفت. خب اینا مصیبته. در این مصائب با او غم شریکی بکنید، در مصائب با همدیگر در صبر همدیگر شریک بشوید، همدیگر را تسلی بدهید، به همدیگر برادر باشید، خواهر باشید و غم همدیگر را بر شانه بکشید. و رابطوا علی الائمه، و ارتباط داشته باشید، ارتباط شما در راه ائمه طاهرین علیهم السلام باشد. ارتباط شما، ربط شما، این که شما به این ریسمان با همدیگر وصل هستید. و اون ریسمان چیه؟ ریسمان ولایت اهل بیت علیهم السلام، زنجیر محبت اهل بیت علیهم السلام.
مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرموده قال رسول الله صلی الله علیه و آله، هادی کل حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن اعمل بفرائض الله تكون اتقى الناس. ای امتی من، ای شیعه من، ای محبوب من، ای فرزند من، و فرائض خدا عمل کن، تو تقیترین با تقواترین تمام مردم خواهی بود. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، گرامی ترین شما نزد خدا، عزیزترین شما نزد خدا کدامه؟ اون یکی که از همه تقوایش بیشتره. پس آدم که بخواهد پیش خدا گرامی باشد، پیش حبیب خدا صلی الله علیه و آله و سلم گرامی باشد، پیش اهل بیت طاهرین، پیش امام زمان علیه السلام گرامی باشد، راهش چیه؟ راهش اینه که تقوا داشته باشد. راه تقوا داشتن چیه؟ اینه که به فرائض الهی و واجبات الهی عمل بکند. خیلی خوب. حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که قال الله تبارک و تعالی، پروردگار ما و شما، خالق ما و شما فرموده ما تحبب الی عبدی باحب مما افترضت علیه. و هیچ بله، بنده من آنچنان محبوب من نشده، بنده من آنچنان محبوب من نشده که با جا آوردن فرائضی که من بر او واجب کرده ام با آنها محبوب من شده. یعنی هیچ چیزی ما را اینقدر مورد رضای خدا، مورد محبت خدا، مورد نظر لطف خدا، مورد بخشش خدا قرار نمیدهد به اندازه به جا آوردن فرائض الهیه. و فرائض خیلی زیاده دوستان عزیز. فرائض مانند نماز خواندن، مانند روزه گرفتن، مانند حق خانواده، پدر مادر، اقارب، اینها فرائض الهیه هست. حدیث بعدی، بله، حدیث بعدی این باب اینه استواء العملی و المداومه علیه. این که آدم بر عمل خود پایدار باشد و مداوم باشد. یک عمل قلیلی را از اعمال خیر شما انتخاب بکنید و آن را همیشه به جا بیاورید. خب اعمال خیلی زیاده دوستان. وقتی مفاتیح الجنان را باز بکنید، اینقدر دعای، اینقدر ذکر، فلان چیز مستحب، فلان چیز مستحب، فلان چیز مستحب. خب شما این چنین نکنید که بله یک بار خودتان را خسته بکنید و بعد دیگر دلتان را بزند، دیگر دلتان نخواهد که شما از کار به جا بیاورید، تعقیبات به جا بیاورید، مستحبات به جا بیاورید. عمل کم اما مداوم همیشه. خب همیشه شما از تعقیبات، مثلا یک تعقیبات یک کمی را انتخاب بکنید، بعد اون را همیشه بعد از نمازها به جا بیاورید. بله، مثلا نماز شب را لزومی نداره که شما نماز شب بسیار مفصل، طولانی، با تشریفات بخوانید. یک بار دو بار بخوانید بعد دل شما را بزند. خب آن بخوان، اون مقدار بخوان که دلت را نزند و خسته نشوی و بعد مداومت داشته باشی بر اون را همیشه به جا بیاوری. خیلی خوب. حدیث اول، اذا كان الرجل على عمل فليدم عليه. خب این حدیث بعدی شو میخوایم. قال احب الاعمال الى الله عز وجل ما داوم عليه العبد و ان قل. مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه الصلاة و السلام فرمودن که بله، محبوب ترین اعمال شما نزد خداوند متعال آن است که انسان بر او مداومت کند، انسان اون را همیشه به جا بیاورد، ولو این که قلیل باشد، ولو این که کم باشد. مثلا شما شبهای جمعه همیشه حلوا درست میکنید، به همسایه ها میدید، یا مثلا این اعمال خیر دیگر هر کسی داره از اون اعمال خیر که انجام میدهد. به فقرا مثلا ماهی یک بار شما کمک میکنید، اون ولو کم باشه اون را همیشه انجام بده، اون را خدا دوست دارد. بله، نماز شب میخوانی، مثلا نماز شب مختصر میخوانی اما همیشه میخوانی، اون را خدا دوست دارد. خب بله، حضرت امام محمد باقر علیه الصلاة و السلام فرمود ما من شیء احب الى الله عز وجل من عمل یداوم علیه و ان قل. هیچ چیزی نزدیک محبوب خداوند متعال نیست مانند اون عملی که انسان بر آن مداومت داشته باشد و اگرچه اون قلیل باشد.
مثلا شما همیشه بعد از نماز سوره حمد، سوره قل هوالله احد را بخوانید، هدیه کنید به امواتتان، به گذشتگانتان. این کمه اما مداومت داشت همیشه بعد از نماز یک حمد قل هوالله یا یک حمد یک قل هوالله را هدیه بکنید به گذشتگان، به اموات. خلاصه این از اعمال خیره که کمه اما آدم باید مداومت داشته باشد. عمل شما ولو کم باشد اما همیشه آن را به جا بیاورد. خب حضرت امام جعفر صادق علیه السلام می‌فرمودند که پدر بزرگ عظیم الشأن من حضرت امام زین العابدین علیه السلام می‌فرمودند انی لاحب ان اداوم علی العمل و ان قل. من دوست دارم که یک عمل را دائما به جا بیاورم، اعمال خیر را همیشگی به جا بیاورم ولو اون کم باشد، قلیل باشد.